دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در فومن زیبا. امروز شنبه 8 اردیبهشت ماه ساعت حدود 6 عصر. کمتر کسی رو میشه شناخت که کلوچه فومن رو نشناسه یا دو جا از جاهای دیدنی و زیبای این شهر رو، یعنی ماسوله و قلعه رودخان رو حتی شده در عکس ها هم ندیده باشه. شهر فومن در 27 کیلومتری مرکز استان گیلان یعنی شهر رشت و در همسایگی شهرهای سومسرا و شفت قرار داره. شهر فومن به شهر مجسمه های زیبا هم شهرت داره. مجسمه آناهیتا رو در این ولاگ خواهیم دید و همچنین مجسمه های رنگی و زیبا در جلوی پارک بزرگ این شهر. فومن علاوه بر کلوچه چای مشهوری هم داره. قبلا ولاگ گردش در ماسوله در روز بهاری، گردش در ماسوله در شب‌های زیبای زمستان، گردش در بازارچه بارانی قلعه رودخان، رانندگی در شهر بارانی فومن و همچنین رانندگی در تونل جنگلی زیبای رشت به فومن رو در کانال قرار دادیم. لینکشون رو براتون در قسمت توضیحات این ویدیو میذارم. در این ولاگ ما گردشی به مرکز شهر، بازارچه سنتی که در پشت مرکز شهر قرار داره، کلوچه پزی و پارک اصلی این شهر خواهیم داشت. خواهشم با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.
نهیده Bu karakterin hadi yine böyle ona باقلا پخته آره 2 کیلو پنجه باقلا 2 کیلو پنجه آینده 5 تومن